قطره بارش وریتیج شدم، قطره بارش وریتیج شدم، همیشه تای پای هرکس شدم. هر کس بلده ضرورت خو گرفت، هر کس بلده ضرورت خو گرفت. چقدر پیش مردم به قدر شدم. قدری از مرا از صحرا پرسان، قدری از مرا از صحرا پرسان که یک قطرم نصیب نشدم. بلده تایم پاسیش دل ما بود، بلده تایم پاسیش دل ما بود. چقدر بلده از او ارزان شدم. قیمت دل ما ددان هر کس است، قیمت دل ما ددان هر کس است. ما بلده دنیا کاروبار شدم. تنها قدری از تو او روز فهمید، تنها قدری از تو او روز فهمید. وقت کی بلدیشی نایاب شدم، وقت کی بلدیشی نایاب شدم.